سلام، خوش اومدین با یه آنباکس دیگه با من. این بار یه آنباکس متفاوت، سپرایز ولنتاین از راه بسیار بسیار دور از ایتالیا که حکایت ها و داستان ها پشت این سپرایزه نشسته. بریم با هم دیگه این آنباکس رو انجام بدیم. قسمت اولش یک شاخه گل رز از سری گل های رز صابونی معطره که فوق العاده بوی خوبی داره و باکس بسیار زیباش که اگه نگاه کنید اثر انگشته با ورق قرمز که حالت شاین داره و روش نوشته Love you to the moon and back. بریم ببینیم توی باکس چیا گذاشتن. خب قسمت اولش که یک پاکته. خب باز کنیم ببینیم پاکته چیه. پاکت ترو لاف که فوق العاده زیباست و توش پیام تبریک. خب اینو بعدم میخونم. بذاریم یه گوشه. یه استند رومیزی دوستت دارم با این طرح بسیار زیبا و شکیل که ببینم چیه. از این خیلی چیز قشنگه که رومیزیه. اینا چیه؟ خب هدیه اول یه باکس شکلات کیسه که روشم نوشته لاف. خیلی زیباست. ببینیم توی این باکس چیا شده. این چیه؟ وای از این ساعت شنیای قلبی مختص ولنتاین که یه بافت خاصی داره. نگاه کنید. نمیدونم بتونید ببینید یا نه. ببینید. ببینید. خب این چیه؟ این چیه؟ بی ماین یه باکس هدیه. وای یک گردنی طلای قلب. خیلی قشنگه. خیلی قشنگه. اینو خیلی دوست داشتم. همه آیتما رو دوست داشتم تا الان ولی خب هدیه بعدی پکم که نیستن. یه دونه شکلات قلب چند زلیه که روش نوشته I love you. ببینیم بازم هست یا نه. همینجوریش هم خیلی بود. خود این اصلا آنتی استرسه. خب چیزایی که توی این باکس بودن یک آویز رومیزی، حالا یک رومیزیه که حالا استند رومیزیه که دوست دارمه، یک ساعت شنی قلب، 2 تا پک شکلات آی لاوی قلب و کیس، یک کارت پستال زیبا و ویژه و یک آویز طلا. خیلی ممنونم از کسی که عامل این سورپرایز بوده، همه مجموعه سورپرایز کنندگان، و امیدوارم که عشق زندگیتون پاینده باشه و بهترین ها نصیبتون بشه. تا یه آنباکس دیگه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.